بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امروز میم درباره تنظیم کردن یا کپی گرفتن از لیست ها بحث میکنیم. در سوال ما درباره تنظیم کردن لیست ها یا پایتون سورت لیست. اولین چیز را که داریم ما میتونیم توسط الفابتیک یا الفبا مثلا یک چند میوه داشته باشیم. مثلا اورنج به حرف او میایه، ای داریم، باز پاینپل ای داریم. یا بر ما میتونیم از دستور سورت یا فانکشن سورت استفاده بکنیم. یک مثال کار میکنیم. مثلا یک وریبل میتیم به نام this list، میگیم این مساوی است به چی چیزا داره. اول سکویر براکت میتیم، به خاطر سکویر براکت مربوط لیست ها میشه و بعدا بعضی ولیو ها یا ارزش یا قیمت هم میتونیم بگویم میرسانیم. میگیم اورنج و کاما میتیم به خاطر سپریت یا جدا کردن و میگیم کیوی. کاما میتیم به خاطر جدا کردن و باز هم میگیم اپل و کاما میگیم پاینپل. و یک کامی دیگه میتیم به خاطر جدا کردن و دایی میگیم منگو. کاما بنانا. به این شکل بعضی ارزش ها و قیمت ها را که آوردیم. مثلا او را میبینین به نظم است، به خاطر اول باید اپل یا سیب می آوردیم، دوم بی را می آوردیم که بنانا میشه. به شکل این تازه میریم اول نام وریبل ما را میگیم this list dot، از نقطه استفاده میکنیم و در این قسمت میگیم که سورت ما به خاطر تنظیم کردن استفاده میکنیم و در این قسمت ما میتونیم نام وریبل ما را دادیم و نامش پرنت میکنیم. در پرنت میگیم، در بینش میگیم this list. انتر میکنیم، میریم رنش میکنیم که نتیجه چیسته. اپل، کیوی، اورنج، پاینپل، بنانا و منگو. تا جایی که ما شما میبینیم سورت یا تنظیمش کرده برای ما. میریم ادامه میتیم یا میایم یک مثال دیگر هم کار میکنیم. مثلا میریم سیر کاما مسی کاما مثلا احمد کاما محمود و یک کامی دیگه میدیم، دایی میگیم سارا. این است. حالا میریم حال دوباره رانش میکنیم. احمد، محمود، مسی، سارا، سیر. دیدین دوستای عزیز را بر ما سورت کرد. دوستای عزیز ما و شما دو رقم سورت کرد. از دو شکل ما میتونیم سورت کنیم. یکی داریم A ascending مثلا از A است A تا Z، یک شکلش است. و شکل دیگر را که داریم که ما و شما داریم میگه DECS یا descending، سرچپی از این است. مثلا میگه از Z تا A. یا مثلا در بخش اولیش که ما و شما داریم این مسئولی است به یک، از یک تا به 100 و زیرش که است از 100 به 1 است. این دیگهش به نظم است. همین دو رقم ما شما داریم که حالا مهم است که را بفهمین. همین سورت دسندینگش است. ما میتونیم که را دسندینگ کنیم. دسندینگ چی مانو میده؟ یعنی از طرف زید بیایه. در قسمت نوشته میکنیم ریورس مساوی است به ترو TRUE. این حالا برای ما ایره سرچپه میکنیم. میریم رنش میکنیم. دیدین احمد دا آخر آورد. اگر یک نام دیگه به نام مثلا می داشته باشیم زیبا مثلا، ببینین سعی کنین زیبا را در اول برای ما میره. به خاطر در ریورس کردن زیبا اول است، به خاطر زید حرف اول میره اگر ریورسش کنیم. این بود از طریقه دومش یا دسندینگش. و داریم کستمایز سورت فانکشن. مثلا ما میتونیم که بگویم
key and function در بین this list. آیا کدام کار را انجام نمیده، طریقه درست را و روش که زیادتر استفاده میشه این شکل می باشه. گفته case insensitive sort میتونه که از طریق case sensitive هم تنظیمش کنه، مثلا حرفاش بر ما بزرگ کنه که در این فانکشن نگفته بر ما. reverse order نظم آردر reverse سرچپه کردن میگه. مثلا اگر در اینجا به بغیر از اینکه سورت بگویم مثلا هم reverse و یک دو تا پرانتیز هم میتیم برش هنه رانه شایع کنیم برای ما reverseش کرد. reverse نه که reverse مساوی به true بگویم، این بدون از او اینمی خودش یک فانکشن است که برای ما این کار را انجام میده. میریم در قسمت اکسرسایز ها. میگه what is the correct syntax for sorting a list. میگه طریقه درست گرامر تنظیم کردن در لیست کدام است؟ میگه my list dot order by 0 ایش اشتباه است. my list dot order ایش هم اشتباه است. my list dot sort اینش درست است. میریم سبمیتش میکنیم، این درست بود. ادامه میدیم. میگه what is the correct syntax for reversing the current order of a list. میگه کدام گرامر یا سنتکس reverse یا سرچپه کردن در همین آردر یا آردر لیست درست از این کدام است؟ my list dot sort minus 1 ایش اشتباه است. my list dot sort reverse مساوی از به true. my list dot reverse. دوستا عزیز ما شما خیره خواندیم، این سومی درست است. my list dot reverse که ما براتون اینجا یک مثال هم کار کردم که برای ما reverseش میکنه، از طرف آخر میره از حرف زید. و میگه next question سوال بعدی میگه what is the correct syntax for sorting a list descending. از طرف سرچپه‌ای یا مثلا از زید تا به ای میگه کدامش گرامر درست است؟ my list dot sort minus 1 ایش اشتباه است. my list dot sort reverse مساوی از به true این دومی درست است. همین دومی درست است. و داریم کاپی لیست که چه رقم میگه کاپی بگیریم از لیست های ما. کاپی آف لیست ما میتونیم خود اولین میتود را که داریم خود میتود کاپی است که ما میتونیم از طریقش یک کاپی بگیریم. یک مثال ما براتون کار میکنم. یک وریبل دیگه میسازیم، مثلا میگیم a مساوی از به this list dot copy دو تا قوس یا دو تا قوس که دادیم میگیم print که گفتیم برای ما قوس های ما را میتیم a را پرنت میکنیم به خاطر a نام از این وریبل است و میریم رانش میکنیم. سیار مسیح احمد محمود سارا زیبا برای ما یک نوع کپی گرفتن از همین طریق بود. use the list method. اگر بخوایم another way to make a copy و میتونیم از این طریق هم میتونیم برای ما یک کپی بگیریم. میریم همین رو ما براتون یک کار میکنم. کپی را نمیگیریم، دات کپی را اینی میره کاتش میکنیم. در این قسمت لیست کنسترکتور استفاده میکنیم. قوس ها را میتیم و در بینش پیستش میکنیم. this list قوس بسته میکنیم، میریم once again رنش میکنیم، باز هم یک تو کپی از یا گرفت. این طریقه های مختلف است که ما میتونیم از کپی بگیریم و ما میتونیم سلایس اپراتور از اپراتور ما میتونیم به نام چیز هم یاد کنیم. کالون هم میتونیم بگویم، سلایس اپراتور هم میتونیم بگویم که اینجا می باشه. ما میریم در قسمت اکسرسایز ها. what is the correct syntax for making a copy of a list. کدام شیوه درست است به خاطر کپی گرفتن از یک لیست؟ شیوه اولش میگه لیست دو مساوی است به لیست یک. این خیلی اشتباه است. لیست دو مساوی است به لیست یک دات کپی ایش درست است. میریم یک دفعه رنش میکنیم. میریم سوال بعدی میگه what is the correct syntax for making a copy of a list. دوستا باید اول سوال بخونیم درست. what is the correct syntax for making a copy of a list. همیشه شیوه سومی درست است. رنش میکنیم، درست بود.
میگه what is the correct syntax for making a copy of a list. اولی درست است. ما پیشتر ما براتون دید ما اینجا گفتم که ما میتونیم از طریق از هم یا کپی بگیریم. و این به طور مثال یه بر ما گفته دوستای عزیز سه درس دیگه ما مونده که خلاص کنیم لیست ها را. دوستای عزیز صفحه را سابسکرایب کنین، لایک، کامنت فراموش نشه و به دیگرها یا به دوستایتان هم شریک کنین. تشکر. منتظر ویدیوی بعدی باشین.